میشتشتم یو چابر دوتګوی کشوری پیر می روسیا به بررسی پرونده پروسر و صدای ساکن 26 ساله پیر شونظر شوزفاروف آغاز کرد. این جوان زاده تاجیکستان با قتل بهرمانه امسر 21 ساله حاملش شبنم و پدر عروس 48 سالش حاج قربان عیبدار می شود. خبرنگار نشریه کپه پر از تالار دادگاه خبر داد که شوزفاروف در مروفیه توسط ترجمان صحبت می کند. او از قاضی مروفیه خواست تا عکس و نوارگیری ژورنالیستان را منع کند، چون که او خواهش سر و صدا کردن در اطراف پروندهش نیست. ولی قاضی گفته است دلیل برای منع عکس و نوارگیری نمی بیند. در پاسخ به سوال های قاضی شریفزاده جواب داده است که در ارتش خدمت نکرده است، در بعضی سبزوات به حیث حمال کار میکرد و پیش سود نشده است. او همچنین گفت دو فرزند دارد که حالا در دست خویشاوندانش در تاجیکستانند. به شوزفاروف بر اساس قسم دویم ماده 105 کودکس جنایتی روسیه برای با بیرامی مخصوص کشتن دو نفر از جمله قتل دیده و دونسته زن حامله از 8 تا 15 سال زندان یا حبس عمرباد تعدید میکند. این بند قانون همچنین جزای حکم قتل را هم پیش بینی میکند، ولی در روسیه روی صدور و اجرای حکم قتل مراتوری جاری کردند. در جریان تفتیشات شونظر شوزفاروف دو دفعه مورد تشخیص طبی و روحی و روانی قرار گرفت و هر دو تشخیص به خلاصه آمد که هنگام قتل امسر و پدر عروسش عقلش در سرش بود. خود شوزفاروف در رفت تفتیشات به گناه خود اقرار کرده گفته است که شبنم میخواست از وی جدا شود و کودک بطنش را اسقاط هم کند، و بس بر سر امین موضوع باعث نزاع خونین شد که با چنین فاجعه انجامید. یادآور میشویم روز 3 فوریه سال 2021 در محله زاستروفسکای شهر پرم شبنم شوزفاروف 21 ساله و پدر 48 ساله او حاج قربان را کشتند. جسد آغشته به خون شبنم را در درون خانه و جسد پدرش را در کوچه پیدا کردند. در این جنایت بلافاصله داماد خانواده شوهر شبنم را گناهکار کردند که این جوانزن میخواست از وی جدا شود. از این جفت جوان دو فرزند خردسال پسر و دختر یتیم ماند. نگاه و بین آنها را عمک شبنم به دوش خود گرفت و کودکان را به تاجیکستان بردند.